دوستی اجنه و انسان 99% غیر ممکنه، اما این ویدیو اون 1%یه که هیچ کدومتون تا حالا ندید. جنی که اسمشو میگه، سنشو میگه، مینویسه، اصلا خودشو کامل نشون میده. چرا من اصلا میگم؟ خودتون ببینید واسه اثباتش. احذرولی وسحلفتكم بالله. دوستان این ویدیو از آرمیکس هست و امیدوارم دوست داشته باشید. خیلی خفنه، خیلی. این ارتباط یه ارتباط چند مرحله‌ای بوده که شما دارید توی یه ویدیو میبینید و نبینید که الان ساده داره مثلا خودشو نشون میده. چندین شب اینا خواستن ارتباط بگیرن، حتی جستجوگری که با آرمیکس کار میکنه خودش ارتباط میگیره و یه جوری با هم رفیق شدن و یه بده بستونی دارن با هم دیگه. یا عمار المکان اذا تبغون ببند النور ببند النور. اگر میخواید نور رو کم کنم و اذیت میشید علامت به من بده. اگر علامت بدی من به پیمان میگم نور رو کم کنه. میتونی در رو باز و بسته کنی، پنجره رو باز و بسته کنی. و اینکه من ازت سوال میپرسم برای اینکه جواب منو بدی. اگر نیاز به غذا یا آب داری 2 بار بزن به دیوار یا در. 2 بار به من اشاره بده. پنجره رو بس بالا. پنجره رو بس. اگر دوست داری، خب من اشارت گرفتم، اگر دوست داری که من قرآن بذارم بازم به من اشاره بده. اگر اشاره بدی من قرآن میذارم. خب اشاره داد. اومد تو تصویر از این بر اشاره داد. سمت راست پشت اون کیسه سفیده اشاره داد. اگر دیدید من زودتر از شما میبینم، تصویر واسه من زودتر از شما میاد که لایو رو تماشا میکنید. جنم این ویدیو خیلی متفاوته و اصلا انگار مثل 2 تا دوستن، میدونی؟ خیلی عجیبه. رو دیوار فرتور شما میبینی الان من به سمت قولم چپ. عمل کردم و گذاشتم. دوباره علامت میخوام ازت. من حس میکنم یه چیزی هست. چرا پنجره رو میبندی؟ خدایی خیلی بعد خیلی یه چیزی که من اینو هست میذارم پشتی چی ولی نیست. قسمتون میدم ویدیوش به خدا 3-4 ساعته و الان شما دارید چکیده اونو میبینید که سمت گوشی نیایید. قشنگ اثبات میکنن که اون پشتی چی نیست. یعنی یه محفظه یه که اصلا آدم اونجا راه نداره بره. سمت راست رو نگاه کنین. في بلاستيك لون ابيض حركوها. میگه اون پلاستیک رو تکون بده. وای قرآن که میذاره مثل انگار پاداشه. خیلی عجیبه. نوشتم تکون داد. دوستان تکون داد یا من اینجوری دیدم؟ بازم تکونش بده. برد اصلا. سمت چپ فکر میکنم پر فرتوره. نمیدونم فرتوره تو هم شما سمت راست هستید یا سمت چپ هستید؟ اشاره بده که من بدونم.
سمت راستم داره اشاره میده. سمت راست ما یعنی وارد سیاست که میشه سمت اوکی. اگه با اجنه داخل استخر مشکل دارید شمع رو خاموش کن. خاموش کرد. آره یکیشو خاموش. خب یه بار دیگه برای تاکید. نه یک بار دیگه برای تاکید. دوباره هران یک بار دیگه برای تاکید سوالو میکنه. اینا اسمشو میدونن از ارتباط قبلیه که الان با اجنه داخل استخر مشکل دارید نوشتم بلده رو دیوار اسمشو نوشته بود. با اجنه داخل استخر مشکل دارید شمع خاموش کن. دیدی؟ خب شمع الان خاموش کرد، پس یعنی با اجنه سیاه به استبل مشکل خوردن. حالا من بهت قول میدم اونجا رو با خاک یکسان کنم. خب حالا من این سوالو یه بار دیگه ازت میخواستم یه سوال بپرسم، یه سوال دیگه هم میپرسم. دوربین پیش توه؟ ای کشف کارت. اشکال نداره دیگه، تو داری ازش سوال میپرسی. دوربین منو خب باش. الان دوربینو بهم میدی؟ اگه بهم میدی پشتیرم خاموش کن. خواهش میکنم بده. حتی یه بارم استفاده نکردم ازش. این حالات چیه؟ میاد سمت شم که خاموشش کنه. خب الان دوربینو بیار. من برات قرآن میذارم همیشه. دوربینو بیار. لحظه آب میصرف کن. خاموش کرد. الان اگه فیلمی چیزی گرفتی حداقل مموری داخلش بهم بده. بشینیم دوره هم ببینیم. ما قول میدیم، من بهش گفتم قول میدیم هر چیزی که ضبط شده رو پاک کنیم. مسیحی دیدی از سمت چپ یه حاله مسیحی یهودی. خب کافر میتونه عضوی از همون حالا همه دینا بشه، یه مسلمان یه کافر. یه حاله سیاهی هم رد شد، سالت دود بود. الان یهودی هستید؟ یهودی؟ الان آزاده ای؟ خب الان بگه نه آرزو هم. اگر آرزویی بازی حاله دیگه رد یه شد. دود سیاه رد میشه. شما حالا نگاه نکن از آینه. بازم رد شد. دیدی؟ بازم رد شد. الان یه نشونه به ما بده. نشونه بابت چی آخه؟ حالا سرک کشید، دیدیش پشت سرت؟ الان یک بار دیگه بیا بیرون. الان بیا یک بار دیگه. اومد. افتیدمش. این قسمت درسته؟ نه پشت سرت میدونم این اندازه. آره در این راست. الان به خدا قسمت میدم، به سلیمان فرزند داوود قسمت میدم بیا بیرون. اومد. همه بیاین بیرون، همه تون رو قسم میدم، به خدا قسم چند میدم. تا هن میبینین؟ قسم از خدا شما رو میترسونم. انگار یکی کاپشن پوشیده از اون بردارم دست و جیب داره اینطوری میاد بیرون. خیلی جالبه این ویدیو. دوباره قسم بده به سلیمان. اگه این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک کنید. به خدا قسمتون میدم، به سلیمان فرزند داوود قسمتون میدم، اگر هستین بیاین بیرون. فقط قصد دیدنتون رو داریم. به خدا قسم میخورم که من از شما راضیم، چون طی این سالها هیچ نه ضرر نه آسیب نه ترس، من هیچ چیزی از جانب شما ندیدم. حضورتون رو حس کردم، دیدمتون، ولی ضرر آسیب هیچ وقت ازتون ندیدم. من ازتون راضیم، میخواهم خدا هم ازتون راضی باشه. قربان تو. اوکی. بذار نور کم باشه، بذار کم باشه تا وقتی خودشون زیاد کنن. الان چه شکلی این کار رو میکنه؟ الان این کار به خاطر رضایت من از شماست و اینکه از خدا میخوام که ازتون راضی باشه. پیمان ببین نور اذیتشون میکنه، سوال کن. اگر نور اذیتت میکنه الان اشاره بده کمتر بشه.
خب الان بخوا خودشو نشون بده، الان بخوا خودشو نشون بده و به الان خدا بیا و بیرون. به خدا و سلیمان ابن داوود الان قسم. قسمت میدم به خدا، به سلیمان فرزند داوود. بیا بیرون ببینیمت. اوه دیدمش بالا. ما نمی‌بینیم که. ما نمیبینیم، ما هیچی نمیبینیم. من دیدمش. شما نبینید، من خودم باشم. الان بیا بیرون دیگه نمیبینن. خودم خودت. بیا پیمان. اومد. الان نمیای؟ الان تو زودتر نور رو خاموش روشن کن. ای بلا. ببین به حرف من خوب گوش میده، یا هم خودتون رو به شکل کامل به من نشون بدید، هر تعدادی که هستید. من دیدمت سرک کشید. ازت میخوام بیشتر بیای بیرون. بالا سمت چپ. بیشتر بیا بیرون هران، بیشتر بیا بیرون، بیشتر خودتو نشون بده. یه بار از چپ میای، یه بار از راست میای. دور از چپ اومد. ازتون میخوام که هر تعدادی هستین خودتون نشون بدید. دور از چپ. دوباره دوتا اون گونی پلاستیکی که سفیده که پشته رو برگردون سر جاش. این یکی دیگه است. حالا من نگفتم اون پلاستیک بنداز برام. کجا من؟ میتونی اون پلاستیکی که انداختی الان به پرواز درش بیاری یا تکونش بدی؟ تقدر تحرك البلاستيك. وای چرا یه شکل داره این پلاستیکه. اینا از کجا آوردی؟ من وين جبتوها؟ عجب عالی بود. پلاستیکو کجا بردی؟ پلاستیکو برگردون. اینا از کجا آوردی؟ میتونی خودت با همین پلاستیک بیای وسط چارچوب در؟ میتونی پلاستیک رو بندازی برام توی این اتاق؟ خب الان میتونی دوباره این پلاستیک رو برداری؟ اگر این کار رو بکنی من قرآن رو میذارم واسط همین الان. داره سرک میکشه. نه تو نور نمیاد. هی سرک میبینی؟ وای نکن میخواد بیاد برداره. الان پلاستیک رو برگردون داخل اتاق. اون سفیده چیه؟ یه چیه؟ دوباره پلاستیک. کجا داره میاره؟ اون تور شما تو لایو ندیدید. توی دقیقا همین قدره یه چارچوب ماننده که دوروبرش بسته هیچ راهی نداره. واسه زاره، واسه تو مراسمهای زار میزنن. نیست گذاشت. دوستان که گفته بودن زارو بزن.
ریاکشنی نشون نداد به این. حران يا عمار المكان احذروا لي في المكان. بابا این حالتون سمت نشون چپ بده. دیوار رو میبینید ای تغییر میکنه چهره. الان من 3 تا قیافه میبینم سمت چپ. شیطنتشون گرفت. ترکش